to się takie krokodylu. Wsadzone. No i rozumiem. Co za chwilę będzie to. Co to jest Bosiu?
Estamos discutindo vai betar batendo no gosto dele. ها؟ حسابات من داشت خالص مخفیه. نه صاحب بلیه. من مصادره. کجا کنی یارو ما گوچی که بهتر راه. خیلی بالا. خیلی بالا. باید خاموش اصلا نمی‌تی بودی بعد این وای وقتی اصلا وقتی رو رفتیم وقتی کسی آخه خیلی دیگه تمر خارج کردی وارسی خوش. دشمن اول دنی خری. اینیت اورامش. نکتش دلار قیمه. دلار زدی. یه چیزی که بالاخره خارج چری؟ برام بشکل است بشکل. برام بشکل. زاده نومه؟ سلام علیکم. الهی شکر. زدم چه کتی چه؟ تاک جاتم. الهی شکر. یه غریبه؟ چیفت داری داری؟ ای باید کوچی داری بیبی داری؟ نه داود و آمین هم کار شده. اومدن یه تشکیه میدوشه؟ بابا خونه سوته. ما خیلی برای سالگو یه توی اداره لفته و سطح نامه. کوه دقیقا مکس کاری نرچنه. اومدن ایری زاد تشوشی. شوش آب. این لفته نرفتن بیاخه شد. میدونی دارم خارج ناسیده چند دیدم. ری سلامه. همین بیتوان تو دارم خارج ناسیده نه چند دیدم. دارم طبیعت. هذا كده كتير فدوش نيك شو هذا ترى فهمها رساسي سكتي دوش أخذ آمين وما يبيتش عشان بسيسه ها ومن أفتر رساسة كماله
بیا بیاد که روی تشکر که تصمیم نسه چی دواتشون؟ ها کی تشون؟ خوب هم ایت تشکر چه نمی تو میسو یا داو نبود چه کاری بعدی کنه خلاص ما کس کاری ورشدی نیست کاری نشدی کس کار عجیب. ها کس کار. شيء يعني ما نعرف نخشو لا ده نري نعتاش شو بيدي هذا سوسي باز پناه داره جانه. ها جو نمیرم چرا؟ أبي فترة داو ياخنا شدي ياخني وإيرو سكتي لي كده ها سكتي لي كده تزوجي بعدين تعبتوني صادرون همین زابیه همین وقت بشی بیایی ماشین برقد او رو بندی خوری او رو خرابه بودی مثلا او رو چه سال من نمیتونی چه موبایل خوبی چه؟ من نمیتونی چه موبایل خوبی نه شامله هم ابد بالایه بابا کته میگه که دیگه سلام خدا عاشق همون میگه که دیگه بایا کده که داو نه این داره بدبختی داو یخته اون داو این جا خود این هست این بدبختی پس امریکایی که بالا پایین چه شد اول فرض باسی پوشی داره کاشی چه بیده زمان فرض حساسیت داره جپانی نیست چند تا شناسی من خیلی بیشتر شد همین خواهد و داخل قضاده کلانی خیلی نیست چی دیدی خواب خیلی به حالت نشد نروی بکاری اومده Ben nama da tomalı bir sürü olur. سه Tomalı bir saç küçük ne? کش توماته به 100 ساله سه توماته به 100 ساله Maydan şu şöyle bir kutu bir sansa falan şöyle küçük. حالا Aslında balkan bırak, fotoğrafı yap olur. Ne yapmayın? Bayat bakıyor. Aslında şunu bir من خواهیتی کبار بودیم Kolay dünya çar. dünya bütün ailesi kebar dünya Ama o zaman son her şey böyle. سه Ama o zaman son her şey böyle. چطوری چی باید داشته İşte باشم bu antı da var. İşte bu an bu. İşte bu an bu. سلاح کنم به داده Çanta taşı bolma olmalı. Ama kenara bol. کبار برق و از رو کبار جگر یه یه جلو خود داشتن Vay anı sıra evran düğüne çek. Düğüne hafta olacağım şimdi. همون سلام یه جوری خواستم Esnaf evran. Sıra düğüne bu. Bugün zamana hemdirana bu. چون نمیبینم چه اصلا Bu چه da چیشو sarı şast da. İki tamın mezabına değil. Hadi şu diyor. Cumayı. Komple. احساس کار ششکن آب احساس کرده بجین Acım çayım ve erfanım ya. Ne uğraşsın diyor? Şimdi ben sıçarım. Daha ne yani şu ya?
taşın ne yapsın? Yok böyle al. Geçen şimdi ne yaptık? Anladım. Yok. Düşünüyorum dersin. Koş. Bro, tu tá chorando, né? Deixa o pai com uma safra, Rani. Mira. Koş. Koş. Arranha isso aí. Buradaki bahçe varsa da konuşacağım ama. Essa país tem gato de barato.
میاد نکنیه ها آنی بیا باشه باشه آنی بیا باشه خوب Abi ben daha böyle görmen yok. Saltandan diyor. Ne saltandan? Saya terus tidak pusing kalau capek. No, ik heb het daar echt op het allemaal. Rest wel toe. Water. Hadi ben de tam bir kadar. Tutti şu kamu tapasına moyna artık nefene. Khar lazım var. Orada zuan kıteş, orada. Ne bu jo çuyayı, bu jo şey götürüyor. İçine böyle içine. Yani bir an veririz daha şıklar. زرد بخری. Kobra sobzisi saat mi ramsa kobra go kobra yorate gmido kobra ana tebni. Plastik var. Direkt bina bu khabra. Ama plastik değil. Khabra tu kada. Ama plastik çağırıyor. Ya var bir tane ekşi plastik var. جفتر بومی این چی خیلی جا کنی Rızaş gibi bir bakın. Artista. Ahmet böyle geçsen tabii ne? İçine. Tutaj. Uczy się uczyć. Zabijać dysz. Uczymy. ستا تانم تا بتا تاش ولش کن Sen. تا تاش کن اونی نمو کتیجا اونی نمو جوب استور اكو جافتر بیاره Sen de ne koymuş? نه خیلی تشنه واسه نخوام
خواهد بیتونی بشو درسته بجازن إذا ما شفتيش يصير شو خايف الان میبینی سر اگر گشتنش صوری من بريس نساعد عناص چی تجازن اینجا چه یا رضا کات ما بلا سلام برا طاقة دام بعد طاقت داری طاقت داری خير بلا ها سلام راسي بلا سر بونجاكسنا خايف بلا سر بلا سلام ولا سنگر آفیسی تبی جايبين عاصي وداري لا یه دتای زعله میارم شو يبغى تشرب هذا انا خايف ستابه باله البته ستاش کش کیلوه بيعني بعدهم نه بیا چی منی کش کی جپوی کش که سجوی که سجوی لبنان تمام که تجاه دون أصلا وش كمان بیا ولا بسم الله الرحمن الرحیم ان شاء الله اون سال سیر اساس کنه خان بجازه آمدنیتی بسم الله بیا بیا نيفان بوش برو خلاصه نيفان أوه شو ما أضرب على أساس أنا أنا أوه اوه بیا انش تجاشتین درس نمیدونم ما شديد بیا کش بیچ رایتنا مجاشتن می أبي فرق واسكت حضرت باز علی رو بسم الله خاي كوبشن هو يجي زمان شاسيش بیارش خیلی يا أساس بابا یه جا پوشه بیا برو الان جزمه بزی كانوا يقودوا فين؟ سجقت شو دون؟ يقول یاری صابون اتیگی جزم مالیوری توی نه آره من أبغى بس أسيني كان يفهم بالي شنو بابی رولی نه مشیره یه جا پوشه بیا سیو منظمه من اصلا که من توشی اون بیشتر رو کنی زاد الآخر چیزو ولی بالک چیزی بالا بریم شافت نياه شافت كده یعنی که چیزی شده ایدان جا پویه لا هني ده كتير يعني بیا شافت اینجا پویه بیا اینجا يا بگم منفر یواش بیا یواش زیبو جرسون نه میکنم شام لي بايا كده وساشي وشو ميسي من سامي دست مجازه تو رو باری کنه میجازه خلاص يا یه پوشه داخل یه پوشه اللهم صل علی محمد ما ندي یه پوشه بگی شو هستی جبو أجيبون أنا ميزارو زیبو کی داری ميزارو میشه یواش نمیشه یواش خانم وجی بالا سوزونه يا باقي منهم إذا مشوا كذا جاب غير بابا يبغى تعرف شو كذا لا باخذ يعني نبي تمر ياخذ راسك كله نعم يبي تمر شو خاطر شنو هذا مدي سيدة خاب نشو شوكا نصور نوصانا طلبتوا هذا ولا انقل يعني مهندس دور صرافي دول تبع عندس دور نسمي مثل أبوسنا بس الناران يبون راتبي ها واقعا راتبي لا يا صبانية أبونا بدي تو من مهندس دور بیشتری خیلی زیر مردم میگی مهندس دور سنی خلبان سنی يا خسر هذا تيجي مهندس دور بي يقول ده هات بار مهندس دور ولا تا ناراته
شما مهندسی گندره اصلا رو نرانه بود کافن چه گفت در وقتی کاری توگی هر چی رو ناراحتی که دو یاری که نیست رخ برای تو ولی ما چه خیلی پات برای گونانیا ونیا برای خانه دیگه نیست باید خانه راحته دوی زور چی بود تا خود طالات زور هم چی حرف نراد من هم جایی که باید خانه دیگه باها خانه بعد بعد خود گفت نمیره هیچش هلا حتی دافیسه هیچش نمیدی والا یه صبح زیر ساعت رام سری کن بیا تا بود دندور گم حال نه بعد از این داد من نگم تو پاسه چه خواستم را شیمی دام سیام دام مقدار یه نمی بود مدام تا قرآن بذار راج آمنه خب آمپول یه سیزنی من زدم آب خیلی سکی بیا دوش اینه یک کار دیو یه دوش علی مزه سرش یه دوش ایش من راستی اساسا علی مزه آری که سیزنی باشه آره سیزنی میره من خواستم از خوب آمی کنی ریحان بگو ببینم فایده نیاره کابرا خواهد بگم نفایده من زیاده شغل بخواهد راسته باشم کاینا نشو بادم انگاری مخن گاری خواهد نیای فایده نیاره هیچ تمام در تابی برو در تابی راشی کن. که من فایده میتونی آره ما فایده گرت چی از دوی زونه زوخه نشوشون خه نه تلام تو من آفاق. تو شما کبرا خواهی دروز مود بسه هر چی صوب زیران کن دور نداره اول معلنا. کبرا بود دور همین واسه بسه صوب زیران مسرش. بعد گردون وی تابوت دانور هیچ خبر هشیمه هم نجیمه آن هشیمه شون حتی بیت دانور. یا اگه تو خواهم اول نازنی لانی جرا بسیار. خود یک وقت وی افا هشم معلنا اسمه بود جمع هست. کبرا پریاس فری. هی ده همه بیش شرم بیش هستی که میتونی آده اگه زندگی چولو بی نوتسوبی نه چولو بی دشون نخواست دشون داره نخواست. آنی سی جافتی بود. خط بیار نیوش بگه پسوبی بیاد چولو. دشون داره نخواست. وان دنیا داره همین نه تو زین ماشی بود ببینیم. آب من گاهی خرابیه. نه نه سر داره واسه ما سفت بالا دو مرزه یه گارد سفت. نه بالا دو منی. خوشه توی بالا سفت. هیچ می‌برم برو تمام مالی. دو ایگان دو زور تالا زور نخر. دو زور چی اعصاب زی خراب و زور نخر شوهرشون نخر ایستالا لاسا نخر. ولی پارگوش ما بجز. ای خدا غیر. فایده لگون تا غیر برام غیر. ایگان فایده چه زد چه میتونی آره. کاپ تقصیر مانه. خاطر خدا پیغمبر تا سجاب یک دیشه ایگان فایده هرچی که نمیتونی آره. نه غذا خری نه میتونی آره. بشو فریده فریده ها آنی هزار نکرده بنا نهزت نه خاطره بسیم تو نه خاطره حق نگو هزار پاییز چوب ایگو اگه کار نه شوفه فیزیک که نازل نمی‌شود نه نشود خود دیگه نه خاطره ما بنرگیدیم خیلی انو ناصر کردیم باید کسی صحبتی کردیم رسید کردیم کلمه کسی داشتیم کاری کسی داشتیم یا روبی و مردم که تکانده روبین و به چوب کشان رو پیدا میکنه ایو خدا دارش رسان تو ما سن ایو خدا شمس این سراسی یه نام گنزش نام گنزش نخواهد میشون سراسی که رو واسه ولی آن رو می‌گی زبر بیای این منی رام نه ولی من سیزنی را نه واسیر زهیر زهیر نه واسه اگه زوری رو داری تو سواری اونی آوای این با اینجوری رو داری میگم من کامران سی دو یه بار دیون می‌بینی آیا تصمیم بشی الان سیزن داریم تو نیاده هم تو نیاد
ری آمین انا جو ری آمین خلاص نکن آمین شو بكره ده بقى شيء ما ده كنا ذاك كان قاعد كنا كلنا قاعد كنا ما قاعد كنا تصينوت فريدة سنة لازم ليش ما فيني لازم تسوي شو خلي ها تلفن ابرو تلفون تشوف داره نخاص ما نيجي رادنا ما نزاي باقي وما يزاي بيرا ومن كبرى وكوبي عم بيوبولون كان بوش ده قصة حسرات نقل زميلهم والسيد بشوف شو بدي خاصة اللي بشوف إنه السيد كنيت أغاني ما يجي في يوم هفته صادق ده شو نخاص برمها ما صادق طلعت الشيء متينش همينش هست أنا صرت أرقص ما داشته بود همین تایی بود بشید فرمون بود تا بود اقسمت داشتم ها خلاوان حوالی که ناش به همین نشستی سرپوزاسی سرسی ناصر ایالیش با قرار من مهمه ارچه من نروزیم نیخوام جدی اینی سیگیری چه فایده اوید نانا تو بکو بیورده اینو میگیری چه ثانی فکر میگیری اما نه من تو مگه نیخوام انوار جان ما بره قربونه بره و قربونه بره اینو بره قربونه بره نه چی نمی‌کنم چی نگاه نشدی اصلا اونی که دست پیدا مرد اصلا فتا زمان توبه همه ایام عدو فتا و شوی هم ایام رحمن آمدید بر محمد صلوات بر محمد صلوات چالیاش رو می‌تونی بچون همه فرموش بو هم هستی خیام استفاده نکشتن کاری استفاده چند استفاده نکشتن می‌بینم نه تو باید برس زفتوی راست که بدم تی بدم زنده تا تو اکسیژن همون سفت زخم نیست. اصلا تو بتونی دارم بهش خاصی نشونی تو می‌آید. سفینه اتناوش نشد سفینه کشته تا قرار کشته تو اومد. اگه تو اصلا هم دولتی سفینه می‌کشتن. خدا هزار مرتبه چومه. خدا شاکر است خدا چومه میگه. خیلی زنده که نه تا بعدش. اتناو سفینه نشد میشه تیک مرد زیاد کرنا، اتنا نشد. مرد کرنا. خب، اما تو نه دوام من تو میز جای دیگه و بی تازه یه بود. خاروی خوب گوشی تا هوش داشتی باشه تو. تازه یه بود تو ما آورده. خدای آشوب که نه واسه. تر سفید سفید کردش کو. اتنا و دکتر سفید نشدن. گیر شدن من آش تار تشنا خوشش است. تنشه و موزون بچو بهرو آجوی مو بردیشه و اسفاند گریم خدای آی نبرد درس زهونی خوش. ما فیلم سفید نمی‌بینی من این آجوی من داتی آجوی. اتنا و هنچه خلاط آکل بیزه دارم سفید هم آکل بی. فیل اود بسنه نه رتاش نه آکل بی خدا. خدا یومی بیشتر. ایش بود یا کنی اکثر ما داشته بود. انا خود هوایی کنم. این ما پایدار خران نشستیم. هر کدی بری اولادش خوش نشد. ما هم خود مخالفی بری نشد. مثلا هر چیزی بهشون میگه تومت یا یه هر چیزی دیگه. و خود مخالف امیران ما با سلامتی من کیبود. نه اصلا زید بچه چه دستی کانسری کنی. بس فکر می‌دارم. بس فکر سفید. فکر اسلام برنامه صلوات و بدون رسول الله. نه واسه نسخه فکر نبودی. اینو اصلا در کارش می‌دارم. شنو؟ احتنا در کار می‌کنی بر محمد صلوات می‌کنی. تا دوار پیدا داشتن. ازیدنی. با دو دوار داره اونجا من ازش اما اشیاء که مبر ایولی نداره اشیاء چه أنا بانكو أكرم ولا شيء سكينة سيمشي أما رضا عفتاش عفتاش من غير سيد بيا سيد سكينة خشو سأشرف خشو يقولون أما رضا جل أكرم مشي حتی این هونه یه هونه نخوبیه اسمشو وشونه هونه فتا خوب بلا نسبت جلدی خون بلا نسبت جلدی خون بلا نسبت اگه چی خیلی اشتباه ما کنه است نه ارتدان داری زمانی این فسیله های چه بگوی چه تای خود این لغمنی یه جیری ما تنبت اگه لغمه اینونی خدا حواله چه ساخش رو متونیا و در هذا متونیا لا تسيسان
ما خود زن نزدیکی و من از دیگه نام مکوبرام مکوبیام نخواستم چل مجرم و تو چل مزه من ندیشم مجرم و تو چل مزه هر از خواستم خب آیا برسرسنش برسرسن أعتقد سفينة بلي أولو منها يومي قرأ لي أجان في رأسها ورأسها جيب شغلة ناخذ بس أنا بدي شيء سأزيد طالع صاي فيديوي من يشيل شيء يدري كذا ياسي هذا في جان تيمو يا نياي خلاص أشوف دون المقالب اللي رسيه فين شو كني إنه اسمه شو يا دالو إذن قريب بليش خرعنا ناس نه علی شادی نه علی شیرانی آخه من به خاطر میزینه کارو چند نه ارزش داشتی نیست أنا إذا صاقين ما بدريه نه بخواه ما موزینه چه نه ارزش داشته نه سوی داره نه بوی داره بلا نسبت نه موردش نه زندگی خدا یا شوچه چه برم خرده خدا یا شوچه خدا یا شوچه من نمیلی گفتی شاشو از این خدا چه برم خرده چه ارزش نداشته زندوزی رو بیا میگونه کنی البت قسمان نبي نه زور آلمین فدي زر دي شو خاطر إذا في كنا يجي كان يتسنى بوجيها بس بوجي خلاص حق جوجري ودني جري ألف يتسنى أشوف معلش هذا كبر بخدا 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 طاطنا خلي ماني خلي بخدا والله قال ذو خلا ما شد بل هيش كان نخلص أشعت الأمر صوبزی عرفان امورو قرار شده چیش میشه فرار چی؟ اما نمونی سیستم نبردی ها؟ نشو ایگه بوش اومه من نبرده خواه آرمان بود چه بوش آرمان بیا ببینی؟ والله لعنت اندگی بوش یعنی بونی بیا هذا دايما جيم بورش دوتي سيت الريتي كنا هو سامني شو سامزه إذا سامري برد روي انت بعد بور مش او ولا ودبور في بلنا نارات ويوم لا خلاص انا كاسر شيء من هو خلاص هي موت دربنا خلاص پیغمبری بعد وشام نخوه ازيتنو بيصش وبيقول خلاص اقجو جريبو الى قيصر بس ندير بس عم يحكي بس عم انا عايش على موبايلي على هي ده خايف من شيء ده بس في القرار تاجي زي ما يروح جبل كشي يدوسني خشمة خلاص Nero. خود دسته و مایه بود مایه بود دسته شروع او جرمونه یا او جرمونه هم مایه بود
چای چوبی نه من میکنم بخ الشيء اللي بنقفل بنا مش خانه ايش هتسوي؟ لا يبي استكمل تمام ده من فكرة برای هوی بنیاد که جاسو دوشی داره ده کاری چوبی ده کجا پیسهی شو خانم اونو آرا نپیکاتی تامیه پیکاره خوشی خانم اینو هم قسمت خانمی انا باقي ما يبغوا بابا نمک پاره بسا هستی توی که نه درسه میداری لا شانه ها کاری لا بيا اینو من بزرگ برا دوشو برا من کویال دوشو برا کویال نه همه اونجوری خره زود ارده قیامتی خره اینو قسمت خانمی کار رسید خانمی که بندش آخری بیروزه چشنی کنی من توی خدا خوش سجاه شد ده قسمت دیگه دا پیسه هم دا پیسه فایده نخواه شان خواهان هیچ کار خواه بیش من نیست از من یه حکمتی می کار بید چه؟ چای دارم اینجا خواهی چی بگی چه؟ نه خیلی خانم نه دنیا خرم ولا يدوم خرم فينا بدو ذاك اليوم ده يتكلم قوم ده ما دستي ما شو كار ميجو نارات ولی حتی موسیقی تلاقی تاخیری بسن بهتر برمهم ماست ولی فاکی کنم فاتیاره چی خوشی زانم بی اکرم سچینه بچوه روالی و یه شور فهم راجل يشبهن هالقليل بوسي سامان مهمن یه تا پیرمرد بوسي شو لكار الخلام ربنا فمظل جيشي قوم في الخلاء إنه هواجة شور من أولاد هم نفهم هفتاد حاجه اینه گفته بسی أولاد جودان حفتار حش بر محمد سلوات شور گوده از این آرمین نگفتی آرمینه نگفتی بریده أرتم لما بودي يسرق لكن ألفي خلا هوالي يا صايا يا ملا يا ملا بالبرتية دی آرمن برم تاخت زاخر واسه که دیگه زدم میره که پادر دادم توی زدی همو عرفان عربی شو را ها عرفان خب سر نیو عرفان زارش نی راشن خم دام خسته تشی واچه غری تشی واچه داو تشی نه روسی دارم ربی چی سر رفتید اروپا با کس کالت شش نیدی کار پیدا داو جو توی بالاش کی داو بالاش فتاس تو ها تاس تو کی خاصی واسه سیام میبرم کوی خلاص بیا فکر دکتر میگه که هنوز کاری دارم داو زوره داو بیاوی داست داو خورای بابا کس کالت شش نیدی شيء قاعد يرسيه وكلها نفترض صالح فشيء راسي بيوش ونفس شو سي لا لا تسلم سلام حسنا وين بعرف لا چه کار میذاره هو اذا كنت صدام چه کاری جاسو ناز یا چه شده میذاره سوترو مامیه هسه که میخوام ساعت خورده ماشي بتصل والله شو میخوام بی ابوی متعمر ابویا میاری بکیا مارتی سلام سلام علیکم آقا چه چه كيف صاير چه مثلا شايو ما شاید ببینم مريقة چه قربونه بلم زیلو وای بارکلا جناب آقای ابوالفضل سیمپور آقای فرزند محمد لا شو پایه هشتم هاي من نامود امراه تربیت اسلامی
وقتی پرافایی دادن شیرین شما تحصیل سال نه، 4 بخیر، تطبیق تعلیم و صحیح به الگوی خیلی ناراحت خانواده و چه بخوای فرهنگی خوش است. نکنه. و این امر نوید بخش جزای تعلیم صورت تلاش اندام مستمر هشتم دبیرستان در زابرانسای تیکته رتبه اول با معدل 19 به 79 نایب این موافقت تبریک از نمود انشاءالله برای مهندس دکتر انشاءالله فقط این ابوالفتح جا من مثل بری کرد ابوالفتح سیمه اون در صفات اما وقتی ببینی قصه دنیا مردن منه که دست انشاءالله سلم بلند کنه خب خدا دونی خدا ببینی کسی کن دارزنم زاده هر چی بیه چیزا اسی مایون از هست زایزه نه یک کار دیگه کاری وقت نشه واسه کار دیگه کار نه نه تو بده نه بده یک کاری وقت نشه کار دیگه هم وای مبارک شد وای ابوالفضل مبارک شد نه تا کاری ها قشنگ واضح کنم بدرم نشید شد وای ابوالفضل مبارک شد ماشاءالله اسش اسم نمیدیه چیه؟ اون چیزایی مثل فرهنگش کونش شاد دارید کنی بینید اول؟ مرد چنده 1979 79 دیگه دقیقا حساب شد نه مثل برنامه خود این یه صدا پای یه صدا چی بچگو چیزی همین صدا حشاره همین صدا من ندیم با 6 صدا 7 صدا میده خاصه با آیده و نه؟ فعلا 7 صدا شد تخواستنی چند بسیار صدا فهمید؟ بال؟ چند تا؟ 7 پیغمبر که دن دردمش بعد تو پلن کرده شدش خب بای نافن زایی که چه توش موزه تو برو میشه میشه نه تو زب سه تا ناس سیسان کدوم؟ جوریه جو ماره چه؟ جو چه نه؟ کامل باشه ماره چیه دو بازم چه داره؟ بیشتره ماره چه؟ ماره چه؟ 6 تا به 3 نم باز اندازه دو چه داست یا نه؟ من کم درست شدم کوتاهی شدم باز بیشتر درست شدم ماره چه؟ مبارک شد خواهر تو چه یه چه قصه جایی که جاری وای مبارک شد خدا شده خدا نبرد اونا پیدا نارامی شده شاگرد از این ترجمه فکر فریدا بردیم موده دست در نکنه قابل شاید دینم یه جایی برنز بابا مشکل شد بله بیا این عدو ها نه تا بینم Este είναι κομπράει. Este muy cobra. Da uzre. Da bastır. تو بیتا Da uzre. Bre, tamam ya, bre. کبرا خطرناک اعصاب همیتونی بیدن